مرغابی عجیب. ترجمه از روسی. در یک زمان، در یک مکان، موی سفید و کمپیر زندگی می کردند. آنها روزی به زنبوروغچینی رفتند و در جنگل مرغابی یافتند. مرغابی به طرز عجیب کج کج راه می رفت. موی سفید و کمپیر مرغابی یکی کچپا را گرفتند و به خانه‌شان آوردند. روز دیگر کمپیر و موی سفید باز به زنبوروغچینی رفتند. همین که آنها از خانه برآمدند، مرغابی چرخی زد و به دختری زیبای مبدل گشت. دخترک کلبه موی سفید و کمپیر را رفت و به ترتیب آورد، فرش و سقف‌ها را شست و تمیز کرد، از چاه آب آورد، سنبوسه پخت. موی سفید و کمپیرش از جنگل برگشته دیدند که همه جا تمیز و آزاده، سنبوسه های گرم پختگی. خرسند شدند. این کاری کی باشد؟ حیران شد موی سفید. کی این گونه چقان و خوش ذوق باشده؟ پرسید کمپیر. شما رفتید و یک دختری زیبای به شما آب آورد، گفتند همسایه ها. روزی دیگر موی سفید و کمپیر مصلحت کرده وانمود کردند که به جنگل می روند، اما در جای پنهان شده پاییده نشستند. مرغابی باز به دخترک تبدیل یافت و کارهای خانه را انجام داد. سپس ستیلها را گرفته برای آب رفت. موی سفید و کمپیر دویده برآمدند و پرهای مرغابی را جمع کرده آتش زدند. پر و بال مرغابی سوخته خاکستر شد. در همین وقت دخترک برگشت و پرهای سوخته خاکستر شده را دید و گریه کرد. از موی سفید و کمپیر خواهش کرد که برایش چرخ و رشته بیارند و در گوشه این نشسته به بافتن درآمد. در این وقت از آسمان سیله غازها پریده می گذشتند. غازهای عزیز، به من یکتاگی پر دهید، زاره کرد دخترک. دیگر غازها می آیند، از آنها پرس، گفتند غازها و پریده رفتند. سپس در آسمان غاز تنهای پیدا شد. دخترک از او نیز خواهش کرد که به او پر بدهد. او التماس دخترک را رد نکرد و به او از پرهایش کمی داد. دخترک پرها را به لباس بافته‌اش وصل کرد و آن را پوشید و به مرغابی زیبای مبدل گشت و پرید و رفت. موی سفید و کمپیر خیلی ضیق شدند، گریه کردند، اما از دست آنها چی هم می آمد؟